This course comprises a book entitled Persian Language Teaching. In Persian, آموزش زبان فارسی. تمرین 40. Exercise 40. بشنوید و تکرار کنید. Listen and repeat. شهر بزرگ. شهر بزرگ. بزرگترین شهر. بزرگترین شهر. تهران بزرگترین شهر ایران است. تهران بزرگترین شهر ایران است. میدان فردوسی کوچکترین میدانهای تهران است. میدان فردوسی کوچکترین میدانهای تهران است. اینها کوچکترین میدانهای تهرانند. اینها کوچکترین میدانهای تهرانند.